آیا خطری مذاکره کننده های ایرانی رو تهدید میکنه یا نه؟ اگر آره اون خطر چیه و آمریکا چه طرحی و برنامه‌ای برای مذاکره کننده های ایرانی داره؟ امروز میخوایم بیشتر در مورد خود افراد مذاکره کننده صحبت کنیم تا خود جنس مذاکرات. تا انتها با ما همراه باشید. به نام خدا، سلام عرض ادب دارم خدمت شما دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و با تحلیلی دیگه در خدمت شما عزیزان هستیم. خبری اومد که امروز آقای قالیباف عراقچی سفر کردن و در اونجا قرار مذاکراتی که با آمریکایی‌ها داشتن در سطح جدیدتر دنبال کنن. خب طبق معمول ما در مورد خود مذاکرات، اصل مذاکرات، ذات مذاکرات کاملا صحبت کردیم. چیز جدیدی نیست، همه میدونیم که آخرش به کجا ختم میشه. اگر تو این 45 سال گذشته یک امتیاز ایران از آمریکا تو بخش مذاکرات گرفت، امتیاز که هیچی، حق خودشو بتونه بگیره، الان هم میتونیم امید داشته باشیم به اون. ذات مذاکرات یعنی اینکه وقت طرفداری میخره و کاری که نتونسته در بخش نظامی انجام بده رو میخواد تو بخش مذاکراتی انجام بده. این اگه میخواستن مذاکره کنن، خب قبلش اصلا لازم نبود حمله کنن که یه بشکن میزنن. آقایونی بودن که میدویدن میرفتن اونجا و امتیازات خیلی سنگینی حاضر بودن بدن که به قول خودشون سایه جنگ از کشور دور کنن، برخلاف صحبت صریح رهبری که گفته بود آقا مذاکره، رهبر شهیدمون که گفته بود مذاکره با آمریکا بی‌شرافتی، بی‌عقلیه، ولی خب انجام میشد دیگه. طبق معمول میرفتن میگفتن اجماع هست در کشور و آقا شما حضرت آقا شما بفرمایید خطوط قرمزتون چیه. اینجا فقط نقش مذاکره کننده در حفظ خطوط قرمز پررنگ میشه. یعنی برخی از مذاکره کنندان مثل امثال ظریف و اینا خطوط قرمز که رد میکردن هیچی، برخی دیگه انتظار داریم ازشون که مثل آقای قالیباف، امثال آقای قالیباف این کارو نکنن دیگه. آقا دیگه شما که نباید دیگه خطوط قرمز رو رد کنی که. این کلیت ماجرا. اما قبلا یه تحلیلی من خدمتتون تقدیم کرده بودم، اونجا عرض کردم که حدوداً 2 هفته پیش بود که آقا اصلا خطر دزدیدن مذاکره کننده ایرانی وسطه، یعنی ربایش اونها خطرش وسط اومده. آمریکایی ها قبل از که به ما حمله کنن اومدن مادورو رو برداشتن گذاشتن زیر بغل بردن تا آمریکا که محاکمهش کنن و بعد خبر اومده که در لبنان هم میخواستن کسی رو از اعضای محور مقاومت و حزب الله لبنان رو بدزدن، نتونستن، ترورش کردن. در عراق یکی از فرماندهان حزب الله عراق رو دزدیدن و بردن آمریکا که اونو محاکمهش کنن. در گذشته عرض کردم 2 تا تحلیل قبلی، آقای مادورو ببخشید در بولیوی اینا اومدن رئیس جمهور سابق بولیوی رو بردارن بدزدن که چهره ضد آمریکایی داره، اینو بردارن ببرن اونجا محاکمهش کنن و یک پکیج ضد آمریکایی دارن آماده میکنن که این پکیج فیلمه و به قول نمایش آخر ترامپه. اگر تو طرحهای دیگه‌اش مثلا گرفتن ایران یا تسلیم ایران شکست بخوره، زمان نزدیک انتخابات یه دادگاه فرمایشی راه میندازه، اینا رو جمع میکنه اونجا با لباس نارنجی مال تروریست ها، شروع میکنه محاکمه کردن اینها. شرافت هم که نیستن، ندارن اینها که بابا اون جولانی تروریست رو برداشتن بردن کت و شلوار کردن تنش، باش بسکتبال بازی کردن. این برم هر کسی که مخالفشون باشه رو میبرن. ضمن این که اصل اون بحثی که اینا اعلام کردن که آقا بعد از ترور شهید لاریجانی و بحث مذاکرات که پیش اومد، اینا عنوان کردن که اسرائیل اومده اماننامه داده به آقایون مذاکره کننده یا گفته من اینها رو ترور نمیکنم. 2 تا اسم داده بود که این بار باهاشون کاری ندارم. چرا؟ چون مشخص شده بود که شهید لاریجانی هم، یعنی خود آمریکایی‌ها گفتن و ما که نمیگیم، در زمان 20 روز دوم بعد از 20 روز جنگ بحث مذاکره دوباره مطرح کرد، مذاکراتی که قرار بود پاییز انجام بشه. این سند پاییزش دیگه ایرانی‌ها گفته بودن. آقای لیلاز که من رفتم دفتر آقای شهید لاریجانی گفتم چه خبر، گفت آمریکا میخواد به ما حمله کنه، برای اینکه جلوشو بگیریم داریم امتیازات خیلی بزرگی میدیم که حالا خود آقای لیلاز صحبتاش هست. بعد اسرائیل توی جنگ میاد شهید لاریجانی ترور میکنه و بعد عنوان میشه توسط رسانه‌های آمریکایی که این ترور بابت این بوده که اصلا نمیخواسته مذاکراتی سر بگیره. وقتی میگیم جنگ موجودیتی یعنی این عزیز من بزرگواری که شما حالا میشینید تو تلویزیون رسانه ملی فرصت دستته، نه یا داستان تعریف کن جنگ نمیدونم حیثیتی، جنگ فلان. به آقا جنگ موجودیتیه، کلمه رو چرا تو سبک میکنی؟ مثلا اگه بگیم فلان چیز تغییر میکنه، نه، جنگ موجودیتی، اصل حاکمیت نه کشور رو میخواد بزنه. ترامپ گفت میخوام تمدن رو نابود کنم، مگه نبود؟ حالا چرا این کارو نکرده؟ چون ایران رفته زده تو دهنش. چیزی که با قدرت نظامی نتونسته بگیره
میخواد بیاد تو مذاکره به دست بیاره. جاهایی هم که سوتی داره مثل تنگه هرمز در دست ایران افتاده که خیلی مهمتره الان تو این زمان کنونی نسبت به بحث هسته‌ای، اینا حتی تو رسانه هاشون و اون جریان نفوذ داخلی دارن کار میکنن که میگن به مرگ بگیر طرف به تب راضی بشه. بحث هسته‌ای میکشن وسط که تمام اورانیومو خارج میکنیم، همه رو میبندیم که شما بگی آقا اینو ولش کن، برو تنگه هرمز معامله کن. چون تنگه هرمز منبع درآمدی خواهد شد که اصلا اقتصاد ایران از تمام تحریم ها نجات پیدا میکنه. بال میزنن توی کشور که یه عده از جریان ها اینا که آقا این تنگه بسته شه، رفتن سراغ فتوا. آقا الان خودشون البته الان صادر میکنن که این حرامه، نون حرام نیاره سر سفره ملت، شما دارین غصب میکنین اموال ملت رو. ببین طرف تو عمرش یه رکعت نماز نخونده، حالا واسه ما شده مرجع تقلید. و توی تنگه هرمز و منافع آمریکا که میاد وسط، لامصب‌ها سریعا به درجه اجتهاد میرسن. آدمی هم که نه روحانی نه چیزا، یهو پیداش میشه فتوا صادر میکنه. بگذاریم. خب الان بحث اینه که این جریانی که آقا اسرائیل و آمریکا تو ترور کردن مقامات ایرانی که اصلا دستشون بسته نیست، که به قول خیلی از دوستان میگه آقا فرمانده وزیر اطلاعات تو ترور کرده، رئیس اطلاعات سازمان سپاه تو هم جنگ 12 روزه هم الان شروع کرد ترور کرده، معاونها رو ترور کرده. خب این حکومتی که این کارو میکنه، دستگاه امنیتی اطلاعاتی که اون کارو میکنه، حالا جلوتر عرض میکنم راه مقابلت چیه. چرا فکر میکنید الان مثلا فلج شده اومده مثلا نمیتونه ترور کنه؟ نه میتونه ترور کنه. چرا نمیکنه؟ چون انتظار داره مذاکره کننده ایرانی بره اونجا بهش امتیاز بده، چیزی که تو جنگ نتونسته بگیره. حالا بحث اینجاست. خود شخص ترامپ اومد اعلام کرد، گفت توی دور اول مذاکرات در پاکستان، آقای مذاکره کننده ایرانی، یا میمونی اینجا تسلیم و امضا میکنی اون شروطی که من میگم، نه اون چیزی که اول گفتم 10 تا شرط رهبری هم نه، چیزی که الان دارم بهت میگم، یا نمیذارم زنده بری ایران. آقا خودش گفتی، ما که نگفتیم. و بعد اون آبروریزی بازگشت هیئت مذاکره کننده که چند 10 نفر رفته بودن اونجا، یک سریش با ماشین برگشتن، یه سریش با هواپیما برگشتن، یه سریش با قطار برگشتن، یه جایی به بعد پیش اومد یه جنگنده پاکستانی که خودش ارتش پاکستان نوچه 4 تا کشور دیگه جمله پاکستان عربستانه، اومد گفت من هیئت ایرانی رو محافظت کردم ازش و اینها رو اسکورت کردم در داخل ایران. ای خدا بگم چیکارتون کنه که آبروی ما رو همه جا میبرید. حالا بحث اینه، ببینید آقایون اصلا مهم نیست شخص مذاکره کننده کی باشه. دوستان عزیز، اون عزیزی که با غالیباف نمیدونم علاقه‌مندی، اونی که با عراقچی علاقه‌مندی، بذار کنار این چیزا رو، اسامی بذار کنار. اتفاقا الان اگه علاقه‌مندی باید نگرانش باشی، چون اونی که گفته اگر تسلیم نامه رو امضا نکنیم میزنم میکشم، الان هم هستش، عوض که نشده نظرش. که تو هم ابزار قدرت خاصی رو نکردی تو این مدت نرفتی آزمایش هسته‌ای انجام بدی که بازدارندگی نهایی داشته باشه. که اونم میدونه که مملکت دست رهبرش و مردمی هست که توی خیابون اجازه نمیدن برجام تکرار شه. دنبال 2 تا حالت مختلف دیگه، یا میخواد بیاد واسه تو یه امضای الکی کنه، کاری بهت هم نداشته باشه، برگردی تو ایران به دستاوردهات بنازی، برجام 2 تا معرفی کنی، خب که یه زمان بخره که اون حمله گسترده رو انجام بده. یا نه میگه چرا باید از این فرصت استفاده نکنم، یعنی اگر حملش نزدیک باشه این مذاکرات رو کش میدم تا نیمه دوم خرداد. اون زمانی بود که گفتم احتمال حمله مجددش هست دیگه، روز اول آتش بس. من اینو خدمت دوستان عرض کردم، نیمه دوم خرداد تا تیر ماه کشش میدم تا اونجا، مذاکره کننده ایرانی میکنم تو گونی، میزنم زیر بغل، میبرم آمریکا، حیثیت ایران رو به باد میدم. حالا یه وقتی وزیر امور خارجه کشوره که میگه آقا این وزیر امور خارجهش وظیفه‌ش این ور اونور بگرده، یه وقتی نه رئیس مجلسته که جزء سران قوا حساب میشه، خودش اومده آقای غالیباف مجلس رو تعطیل کرده که آقا جان نمایندگان در خطره، چند ماه ما مجلس نداریم، خودش هم مجلس داره میچرخونه، به قول خودش همه اختیاراش دست خودشه دیگه، امضا میگیره امضا میده، بعد نماینده صداش در میاد من امضا نکردم و یکی گفت آقا اصلا به من گفتن هست حالا به امضا شده، اصلا اینا نبوده که. و بعد اون مسائل مربوط به فرمان رهبری و بخش مذاکرات پاکستان پیش بره، اینا رو ولش کنید، اصلا مهم نیست. الان ما نگران جان ایشون هستیم، جانش که نه، آبروی کشور. که آقا اگر فردا تو رو کرد تو گونی برداشت برد آمریکا، کشور چه هزینه‌ای باید بده؟ اگه فکر میکنه که دوستانی که امروز دور برت هستن میان اون زمان ازت دفاع میکنن و میگن برید بجنگید که آقای غالیباف آزاد بشه، آقای عراقچی آزاد بشه، خوابید. اتفاقا اونا میان میگن ولش کنی، حالا یه نفر فدای ملت میشه، اسمتو میذارن فدای آقای غالیباف، آقای عراقچی، و بعد اعلام میکنن
میان از دستاوردهای از دوران اسارت حضرت زینب و حضرت امام سجاد بحث مذاکره میکشن بیرون، درس مذاکره میکشه بیرون. بابا اون بی وجود حسن روحانی میگه از حادثه کربلا درس مذاکره میشه گرفت. بعد فکر میکنید اگر شما رو بگیرن از اون حادثه اسارت ناجوان مردانه امام سجاد و اهل بیت امام حسین درس مذاکره بیرون نمیکشه؟ و درد این بیشتر از درد اسارت گرفتن شماست، چون دیگه بالاخره آدم عقل داره دیگه. آقا تو به چه امیدی رفتی اونجا؟ آقا برای چی تو قبول کردی؟ مثلا گفته من نمیزنم، تو هم قبول کردی؟ دقیقاً مثلا حرف بنده خدایی بود که توی تحلیل چند شب 2 هفته پیش عرض کردم خدمت دوستان. حاج آقای اومد گفت به رهبری گفتن آقا کسی کاریت نداره بمون، اونم ایشون هم مونده. و بعد گفت حداد گفته، بعد گندش در اومد، یهو ملت گفتن کی گفته؟ این آدم کی رفته به ایشون گفته؟ این جاسوسه. میخواست بگه آقا نه، رهبری با اینکه گفته مذاکرات بی‌شرافتیه، اما باز اعتقاد داشت به طرف مذاکره کننده، به حرفش اعتماد داشت، به خاطر همین حتی تو خونه‌اش موند. حالا خودش هم شاید نمیدونسته چی داره میگه، چون تو انتخابات هم چند بار از این حرفا زده بود. بعد یکی دیگه میومد پشت دستش این حرفو میزد دیگه. بعد که این مردم گفتن آقا کی گفته اون جاسوسی، اومد گفت نه آقا اصلا این چنین چیزی نیست، یه نفر تو بیت اومده به من گفت. الان هم بحث همینه. اینا فکر کردن اگر مثلا آقایونو بگیرن کسی کاری به اینا داره. خیر آقا، مثل اون دورانی بود که ما آقای شهید لاریجانی میگفتیم آقای شهید لاریجانی نرو مذاکره. آقا رهبرت گفته گوش نمیدی، ولش کن. جون خودت و زن و بچت واسط مهم هست یا نه؟ بابا به خودت هم به خانوادت رحم نمیکنن اینها. نماد مذاکره رو تو جنگ زدن امتیاز برای حریف. اصلا بحث سیاسی داخلی نمیکنیم ما. در جنگ موجودیتی طرف میخواد تو رو نابود کنه، ریشت رو بزنه خوش کنه. مذاکره چی تو داری باش میکنی؟ بریم تصمیم بگیریم تنش کاهش پیدا کنه، به ما حمله نکنه. آقا خوابید بیدارید، من نمیدونم والا. خلاصه این بحث جدیه آقایون. میان میگیرنتون تو گونی، براتون میدارن میبرنتون آمریکا. طرف تو اصفهان نیرو پیاده کرده یه سری از این کارها انجام بده. داستان خلبان شعر و ور بوده، خلبان رو سقوط کرده. یعنی خلبانی اون بود و نبودش کاری ندارم، اون داستانی که اینا میگن اومدیم دنبالش علیکی بوده، بحث چیز دیگری بود. حالا تو رفتی تو بغلش فکر می‌کنی نمیزنت تو گونی ببرت، تو چی جلوشو میگیره؟ قدرت دیپلماسی شما میخواد جلوشو بگیره؟ یا فلج کردن قدرت نظامیای ما که توی بحث آتش بس شما انجام دادین؟ یا تصریف محور مقاومت که بعدش حزب الله چند روز در جنگ بود، شما گفته بودید تمام جبهه‌ها تمام میشه، نشد. یا از همه بدتر وقتی که رهبرتو شهید کردن، عالی ترین مقام کشور رو شهید کردن، یه نفرتون بلند نشد اونجا بگی آقا خونخواهی رهبری ما داریم. توی مذاکرات کدومتون بلند شده گفته آقا اگه رهبر رو شهید کرد حالا جوابگو باشید؟ وقتی رهبر یه جامعه رو شهید میکنه، تو دیگه در مقابل اون رهبری که کسی نیستی که. والا گونی تمام قدرت هم نمیگیری، نصف که قدرت گونی میکنه، بقیه‌اش هم با بند میبنده میبرتت. به امان نامه ترامپ و نتانیاهو دلخوش کردید واقعا. آقا تاریخ داره تکرار میشه. من تو کانالم امروز نوشتم، قبلا هم خیلی چند جا گفتم، برخی از دوستان گفتن آقا نگید درد داره. آقا درد داشته باشه باز خوبه. قضیه چی آقا؟ زمانی که امام حسین داشت توی میرفت سمت کربلا، همین روزاست دیگه، از فردا دیگه توی میفته به اون سمت. اینا زمان اون عمر سعد میاد جلوش امان نامه میده به حضرت ابوالفضل عباس و برادرانش، میگه آقا شما امان دارید بیاین کنار. حضرت ابوالفضل میزنه زیر گریه. چی تو خودت دیدی؟ تو من دیدی که حاضری فکر کردی من حاضرم این امان نامه رو اصلا قبول کنم؟ همین که فکر کردی من یه اشتباهی کردم، حتما یه چیزی بوده که تو این فکر رو کردی. ناراحت بود که بعد گفتم آقا دشمن خبیثه دیگه، حالا شما چرا ناراحتی؟ اینجا هم رهبری گفت آقا یکی مثل من با یکی مثل یزید بیعت نمیکنه. ترامپ و برچسب یزید بهش زده بود. حالا تو امان نامه اونا رو به چه امید؟ اصلا من میگم قبولم نکردی. خب ما اصلا میگیم اصلا بحث 1% به حرفش اعتماد نداری. چرا تویی که اومدی مجلس رو تعطیل کردی، شمایی که مجلس تعطیل کردی، حاضری بری چنین ریسک کنی؟ نگو به خاطر منافع ملی ایرانه. توی این مذاکرات آقا 40 سال گذشته، 45 سال گذشته، کجا جلوی آمریکا منافع ملی ایران تامین شد؟ مشکل از مذاکره کننده نیست، مشکل از ذات مذاکره با آمریکا که ابرقدرت و هژمون و تک هژمون دنیا بوده.
آقا از هژمون نمیتونی امتیاز بگیری، والا بلا نمیتونی، قانونشه مگر که هژمون باشی، سلاح بازدارنده داشته باشی و زورت چسبیده باشه. تو جنگ موجودیتی هم نباشی، مثلا جنگ سر یه رودخونه، یه کشتی، نمیدونم یه استان چیزی باشه، پیروز شده باشی، تموم شه بره. سطح هزینه تنش نسبت به جنگ موجودیتی کمتر اونجا. طرف کوتاه میاد میگه نمیارزه همه چیز رو خراب کنم بابت مثلا یه چیز کوچیکی، یه استان، یه رودخونه، یه سنگی. خب میگه نمیارزه. تو جنگ موجودیتی طرف میگه آقا من یه ریگی هم به سمت ایران پرت کنم پیروزم. این که ترامپ صبح تا شب میگه من پیروزم راست میگه، از نظر خودش راست میگه. میگه آقا درسته 100 قدم اومدم عقب، اما یه جایی 2 تا پیشروی هم کردم دیگه، رهبرشو ترور کردم، نمیدونم مقامات نظامیشو زدم، همینم برای ما پیروزی تو جنگ موجودیتی. اینقدر این کارو تکرار میکنم که هیچ آدم آشنایی تو این حاکمیت نباشه مردم اینو بشناسن. این آقایون سیاسی اگه فکر کردن آمریکا کاری باشون نداره، اسرائیل کاری باشون نداره، خوابن. با موشک‌ها و بمب‌های آمریکایی بیدار خواهید شد. جنگ موجودیتی اون موقع خواهید فهمید، نه الان. هرچی هم بگیم باز خوابید شما. و بازم تکرار میکنم ما با یک جنگ دیگه نیاز داریم که شاید تو اون جنگ امیدواریم آقایون بیدار شن، وگرنه باز تکرار خواهد شد. چی جلوشو میگیره؟ قدرت دیپلماسی شما جلوشو میگیره. آقا همین یه راه راه افتادن، یاد گرفتن که میگن دیپلماسی هم تراز میدان است. مزخرف محضه. این کی جواب میده؟ اول نه دیپلماسی فشل ایران، اصلا تو دیپلماسی ایران بذار کنار. اگه یکی مثل شهید امیر عبداللهیان باشه، اونم زمانی که توی دوره نظم آمریکا یا نظم ابرقدرتی تو دنیا باشه، تو اون نظم بله دیپلماسی میتونه هم طبقه هم سطح میدان اثرگذاری داشته باشه. چرا؟ چون مثلا آمریکا میگه آقا این نظمی که من پیاده کردم برام سود داره دیگه، دیوانه که نیستم این نظمی تو دنیا پیاده کنم برای بقیه، که چون برای من سود داره باید این نظم رو حفظ کنم. و تو این حفظ نظم حالا من باید قوانینی که پیاده کردم نگه دارم که سود کنه. یکی از اون قوانین همین بحث دیپلماسی که همون هم توی برجام دیدید یارو اصلا زد زیرش دیگه، همین ترامپ زد زیرش. تازه اون موقع نه رهبرش شهید کرد نه کار خاصی، اومد بیرون و بعدم شهید سلیمانی ترور کرد، کارهای دیگه که آقایون تا بعدش هم دنبال مذاکره بودن، آقای حسن روحانی و امثالش. الان که دیگه مشخصه برادر من که داریم میبینید دور و بری قالیباف و آقای عراقچی چیکار میکنه. شما واقعا آدم شک میکنه شما دلسوزشید. آخه نمیگید اصلا. ببین یه بار شما میگی من رفتم به اون آدم گفتم، آقا قبول نکرد، میگه آقا من برای منافع ملی ایران میخوام قربانی بشم، مثلا هیچ، ما قبول میکنیم. آقا آقای قالیباف عراقچی میگه من میخوام بابت مذاکرات اعتماد سازی کنم، یه چیزایی نمیگم. توی مشاور گردن شکسته چی؟ تو نباید بگی؟ تو صلاحش رو نمیخوای، اصلا ایران و مملکت و ایرانی رو ولش کن، صلاح رئیستون میخوای یا نه؟ نباید بیای بیان کنی آقا نمیدونم تو پنهانی شاید رفتن بهش گفتم. آقا حرفا چیه؟ بعد اون زمانی که گفتن ما میخوایم رهبر رو ترور کنیم، عراقچی میگه یکی دیگه میذاریم جاش، اون موقع اگه مردم ریخته بودن تو خیابون یا این مراجع چیزی گفته یا 4 تا سر صدا شده بود، احتمال ترور میومد پایین. الان هم بحثش اینه که اگه واقعا احساس خطر میکنی باید رسانه‌ایش کنی که هزینه کار رو برای دشمن ببری بالا. همه چی شما برعکس، به خدا آب شما چرا سر بالا میره؟ امیدوارم این جزء پیشبینی‌هایی باشه که رخ نده. یک سری پیشبینی‌هایی بود می‌کردیم ما، مثل ترور رهبری، جنگ دوم، همون جنگ اول و اتفاقاتی مثل ترور سید حسن نصرالله، اینا هست، سیدی صوتش هست، ببخشید صوتش و فیلمش اینا همش هست. یه سریش همیشه میگفتیم انشالله اتفاق نیفته، واقعا با تمام وجود التماس میکنیم اتفاق نیفته. اینم جز اون اتفاقات، نه اینکه خود شخص قالیباف یا عراقچی هست. خیر آقا شما برو استعفا بده از سمتت، سربند 11 را ببند، برو اونجا هر چی میخوای مذاکره کن. گرفتنت هم میگیم آقا یه ایرانی گرفتی، میریم فردا پوشش در میام. اما به عنوان رئیس قوا داری میری اونجا، رئیس مجلس هستی. اگه رئیس مجلس نبودی که راحت نمیداد اونجا طرف، که نماینده مذاکره کننده و رئیس مجلس ایرانی که داری میره اونجا. بابا طرف باید چی کار کنه؟ پیر پیغمبر خدا چی کار باید کنه؟ 2 بار وسط مذاکره گفته کار تمومه داریم میبندیم، بری جلسه آخر بیاد بهت حمله کرده. همین امسال، نه 50 سال پیش 2 بار وسط مذاکره حمله کرده.
به قول خودت پیام داده بوده، باز اومده رهبر تو شهید کرد. به قول خودتون دیگه، ما که نمیگیم، ما اصلا این قبول نداریم مزخرفو. بعد غیر از اون رفتید چند سال مذاکره کردید، توش یه چیزی به اسم برجام در اومده که همش به ضرر ایران بوده، اومده زده زیرش. دانشمند تو ترور کرده، نمیدونم 25 سال ملت بابت این چیز هسته‌ای داره هزینه میده، صنعت هسته‌ای، که آقا این یک دستاورد ملی باشه، حفظش کنید. باز میری اونجا با اینکه رهبری هنوز اجازه نداده به شما، باید بسم الله الرحمن الرحیم غنیسازی چیکارش کنید. آقا به تو چه ربطی داره غنیسازی باید چیکار؟ رهبر کشور رهبر داره. بعدم که گندش در میاد میگن آقا نه ما رو اجبارا فرستادن مذاکره. کی تو رو اجبار کرده؟ ببینید دوستان، بحث هسته‌ای 25 سال ما روش هزینه داریم، امروز به راحتی میخوان حراجش کنن. چه برسه بحث تنگی هرمز. اگه نبود رهبر سوممون امروز پشت سر بحث هسته‌ای ایستاده بود، نه ایستاده بود، اصلا امروز بحث تنگی هرمز که اولویت انجام شده شون بود، داشتن هسته‌ای مذاکره میکردن. چون رهبری ورود کرد و اجازهشو نداد و برخورد کرد با یه عده از این آقایون، الان میگن بیا یه سری مذاکره کنین، اعتماد سازی کنین که ما بریم تو کشور بگیم ببین داره آدم میشه، حالا پس بیا هسته حراج کن بره. بس همینه دیگه آقا. مگه مذاکره یعنی چی؟ یعنی یه چی تو بدی، یه چی بگیری. چی میخوای بدی؟ دستاوردی که تو جنگ به دست آوردی میخوای بدی؟ با خون شهادات میخوای بدی؟ معامله سر چی داری میکنی؟ آقا اونی که بعد از هر جنگی میبندن مذاکره نیست، تسلیم نامه است یا توافق نامه. اینا با هم فرق داره، با مذاکره فرق داره. توافق آتش بس با مذاکره فرق داره. معامله نمی‌کنی تو آتش بس. شما حقوق تو با زور میگیری، یا پایان جنگ، ترک مخاصمه، یا آتش بس، هر کوفتی که هست. میره اونجا میگه آقا من اینو گرفتم، حالا بیا امضا کن که مال من تموم شه بره، وگرنه ادامه پیدا میکنه جنگ. اونم میاد میگه منم اینو گرفتم، تو اینو امضا کن بره، تموم شه. نه که تو بیای حراج کنی مال چیزی که اصلا ربطی به جنگ نداره، که خواسته دشمن رو تحمیل چیز بشه، تایید بشه. این چه کاری آخه؟ باز خدا رو شکر امروز حاکمیت ایران یک جمع خاص زیادیش به این نتیجه رسیده که این جنگ موجودیتی، هر چند که باز هم اون درکی که رهبر شهید اون از جنگ موجودیتی و عدم مذاکره با دشمن تو مخصوصا آمریکا داشت، هنوز بهش خیلی نرسیده. اما همون جمع، همون اجماعی هم که الان شکل گرفته با حضور مردمی که تو صحنه هستن، خیلی عالیه، خیلی عالی. که ما اینو شما میبینید الان چقدر سختتونه دوستان که مثلا بحث مذاکره پیش من نگرانید. سال 94 95 93 این موهای سر ما اونجا سفید شد. 80% ایرانی‌ها میگفتن باید بریم برجام ببندیم، یه عده کمی مثل ما میگفتیم آقا نکنید این کارو، بیچاره‌مون میکنید، و این هرس رو میخوردیم، نمیتونستیم حرف بزنیم. حالا باز خدا رو شکر دوستان همه اینجا به قولن جزء دلواپسین محسوب میشن، دیدن چه اتفاقی افتاد. ببینید چقدر سخته. اون سالها ما سختی اینو 100 برابر داشتیم، چون نمیتونستیم حرف بزنیم. حرف میزنیم که برو یه جای گرم پیدا کن سردت نشه. حالا باز حضور شما، حضور مردم تو خیابون، دلگرمی برای ما. همین خیلی احتیاج بزرگه. خیلی پیشرفت کردیم، درست هزینه سنگینی داریم، اما همینجاش هم عالیه. این آقایون مذاکره کننده نمیدونم میدونن یا بازم مثل همون بحث گرفتن نمیدونم ضمانت نامه تو خواب و خیالم. این مردم بی خیالتون نمیشن. این میشه آخرین کار سیاسیتون. هاشمی رفسنجانی تو انتخابات مجلس یادتون چه بلای سرشون اومد؟ بالا پایین چپ راست یه نماینده بره استعفا بده، یکی بره که جایگاهش از 31 بشه 30 بشه 29 مثلا. اون اواخر تو مجلس به زور به چپوننش بیاد داخل. عبرت بگیر آقا. خیلی ممنون که تا اینجا همراه ما بودید. حتما ویدیو با دوستانتون به اشتراک بذارید. یوتیوب به شدت داره برخورد میکنه با ویدیوهای فارسی زبان، مخصوصا سیاسی. دوستانی که مایلن از ما حمایت کنن، لینکش تو بخش توضیحات هست، و اگر خواستین تو کانال تلگرام عضو بشید، اونجا پیام بدید. کانال ایتا، آپارات، روبیکا اینا هست. حضور داشته باشید تو کانال ها، اونجا شبها مطالب خوبی میذاریم. دوشنبه شب و چهارشنبه شب هم ساعت 11:30 لایو داریم در کانال هامون. حالا آدرسشو میذاریم، یا کانال خودم یا کانال استاد میر باقری. در خدمت شما دوستان هستیم. هر جا هستید در پناه خدا باشید. یا علی، خداحافظ.